السلام علیکم دوستا، امیدوارم جور و صحتمند و سلامت باشین. خوش آمدین دوای وایس آف هزاره نیوز. و دوستایی که ما را بله فیسبوک فالو نکرده شما میتونین بله فیسبوک ما را فالو کنین. و دوستایی که بله یوتیوب ما را سابسکرایب نکرده شما میتونین سابسکرایب کنین و برنامه از ما را بله فیسبوک بیننده باشین. دوستان گفتنم نه امروز قد از ما یکی از دوستای علمدار فاوندیشن است، صدر علمدار فاوندیشن جناب محترم فدا حسین کاظمی صاحب قد از ما است. ما اینا را خوش آمدید میگیم. سر خوش آمدین بسیار زیاد. بسیار تشکر. سر موشه درباره علمدار فاوندیشن مر معلومات بدین که علمدار فاوندیشن کی جور شده. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان گرامی، همونطور که شما خبرین که علمدار فاوندیشن الحمدلله خدمت کرده رਹੀه برای زی قوم تقریبا 3 سال مشموره. گرچه یه اول درام علمدار اسکاوتس بود و علمدار اسکاوتس تقریبا 29 سال مشه که در وجود آمده. از او بعد که ما دیدیم که من معاشره مختلف ارگانیزیشن ها کار کرده، مگر ضرورت یک اوتر فاوندیشن است که ما به بهترین انداز احسن طریقه که خدمت بهتری دیگه. همونطور که کرونا ویروس آمد برای مردم از ما مشکلات آمد، از تفتان که مردم هم داره بود، زائرین هم داره بود، مؤمنین مؤمنات هم داره بود، برای ازنا مشکلات بود. و چون من خود امزی هزارتان و علمدار روड و غیره بسیار مشکلات بود، اونچه که است علمدار اسکاوتس طرف کو کوشش کرد و الحمدلله شما دیدین که ما بهترین خدمت کردیم. از او بعد چون که از ما نام اسکاوتس بود ما نمیتونست یک بهترین طریقه خدمت بکنیم، باز ما در نام علمدار فاوندیشن یعنی اسکاوتس تبدیل کردیم. اور از او بعد شما الحمدلله میگن که علمدار فاوندیشن بهترین خدمات انجام داده من معاشره در هر قدرتی آفات که ما هر مصیبت که ما بلی قوم نه صرف من هزارتان بلکه در دیگه جایم مو هر چقدر مطابق بساط خو مطابق حیثیت خو رسیدگی مونی رضاکار از مو ماشاءالله خدمت کرده رਹੀه. اور دوری بوری شما که مو نه صرف راشن میدی بلکه در مطابق واسه که ما گفتم مو راشن وغیره میدی، تعاون مونی مالی تعاون مونی. همونطور که دوران سیلاب شما دیدین که در مختلف خانه او جمع شد، رضاکارای از ما پورا شاو پورا روز که است من خانه مردم که او جمع شد، من از که است یک باری ماشینری که است ما بردی خانه مردم او بر کدی. از بعد بسیاری خانه ما کو از خانه منهدم شد و بچاو کدی و امو خانه که کم متاثر شد ما راشن دادی، اونها زیاد متاثر شد، اونها مو که نقدی و غیره دادی. اور الحمدلله این پروگرام از ما تقریبا 3 سال جاری است اور مزید ان شاء الله تعالی ما پیش میبریم. خداوند به ما توفیق بده ان شاء الله. خوب سر بسیار خوب. گفتم میتونین ما بین علمدار فاوندیشن برای فعلا شما چند ممبر دارین؟ من فاوندیشن که رضاکارانه طور پر تقریبا ما 100 نفر زیاد ما رضاکاری مونه. البته چون که من فاوندیشن از ما زیاتر مردم که طبقه و ډیلی ویجز کار مونه، مطلب سبزی والا دکاندارای دیگه نمیشه که اونا پورا روز کو از خاطر رضاکاری میده. البته اگر قدرتی آفات و غیره ما از ما تقریبا 20 یا 30 نفر که بسیار اکتیو ممبر است، اونا کار خیلی کرده، کاروبار زندگی خیلی کرده برای خدمت همزی مردم ما. همونطور شما دیدین که ما پیشنا سال در نام دسترخوان کریم اهل بیت علیه السلام زدی اور تقریبا روزانه ما 300 تا 400 نفر که است نان میدادی اور امی تقریبا 25 30 نفر که است رضاکار از ما اول صبح کا مراد کار خو کرد، از بعد ما خدمت مو خدمت مردم را مو کرد دسترخوان، از بعد شاو که است شاو خانه مراد دوباره می سلسله جاری بود دیگه. الحمدلله خدمت از ما جاریه دیگه. از به توفیق همونطور که ما اول گفتم پروردگار راج قسم ما توفیق داد ان شاء الله خدمت از قوم مونی. خوب سر برای دسترخوان که شما مردم را افطاری میدادین این چطور سلسله بود و شما چطور فکر کردین که باید ما در یک دسترخوان باید برای مردم شروع کنیم و پیش ببریم؟ همونطور که ما از اول ذکر کردیم که دوران کرونا ویروس که من علاقه ما بسیار مردم که استمو سفید پوشا مردم زیاد متاثر شد، امیرا بلکه زیاد متاثر، غریب خوب اخیر زیاد بیچاره متاثر شد. همونطور ما یک ویژن گرفتی آوردی که ما از قدرتی آفات یا مشکلات که است در پیش ما اور که است در بهترین طریقه چطور خدمت بهتنی در مو طریقه که است ما مختلف بچه از ما شیشت ما که است سوچ کا جوانه از ما که ما بهترین طریقه چطور خدمت بهتنی یا در قدرتی آفات مشه، درون کرونا ویروس مشه یا در ماه رمضان مبارک مشه دیگه. ما می فکر کردی که چون که شما خبرین مؤمنین مؤمنات از افغانستان هم آمد اور بسیار از خاطر کرونا متاثر شد، این دفعه از خاطر سیلاب بسیار زیاد مردم متاثر شده. در این چیز ما سوچ کردی که ما اول که از طرف کوشش کنی که اول رمضان یا دویم رمضان اگر
خداوند ما توفیق داد و پیش از ما دونیشن آمد، ما به طور خشک راشن بدی. لیکن از او بعد چون که بسیاری نفر دم گردن خو نظر و نیاز داره دیگه، برای از او که ما دسترخوان کریم اهل بیت علیه السلام دسترخوان وار کردی و الحمدلله پیشنا سال شما دیدین 300 تا 400 کردی. این سال ان شاء الله اراده ما از 500 تا 1000 نفر همونش که مؤمنین مایا اونا افطاری بدی و مؤمنات که مایا اونا ما پارسل بدی تا که دخانه رفته خدای اولاد مخرج ان شاء الله. خب سر، برای دوستایی که در دیس خود دارن از اونا شما برای از نه چیز گفتنی دارین؟ بالکل ما گزارش منو موضوع مؤمنین که دست خیر داره، موضوع مؤمنین که درد انسانیت داره. شما متر چون که من فیسبوک از مون دیدم من پیج علمدار فاوندیشن که بسیار علمای دینم خود از ما این دفعه ساعت اونام از مردم ریکوست کرد، سوشل نفرام از ما ریکوست کرد و ما امروز از طرف وایس اف هزارم از مردم اهل خیر گزارش منم که دمزی برپور چڑھ کر حصہ بگیره. هر کس که میتونه که یک روز مطلب از طرف خو نان بیده مؤمنین مؤمنات را تقریبا از 80,000 تا 140,000 روپیه روزانه خرچیز موسته. هر کس خودی نان خمید از دست مبارک تقسیم منه و نونجبار از دست مبارک تقسیم کنه. هر کس حسب توفیق میتونه که من دسترخوان شامل شونه و میتونه که من قد امین مرایز ما که من فیسبوک دادیم و قد از ما رابطه کنه ان شاء الله. ما از پروردگار امیدوارم ان شاء الله تعالی که امی شما نظر و نیاز کی رایمین، امی شما صدقات کی رایمین یا خیرات کی رایمین ان شاء الله و د ضرورتمند و د مستحقین ان شاء الله میرسن. بسیار تشکر دوستان، امید منم که شما این ویدیو رو که میگردین شیر کنین و اگر میتونین که کمک کنین، اگر میتونین که دست خیر رو میرسه، شما میتونین که علمدار فاوندیشن رابطه کنین و قد از اینا کمک کده تا که در مردم رسیدگی شونه. سر بسیار خوش آمدید میگم، بازم بسیار تشکر که مور وقت دادین. یک جهان سپاس.